بسم الله الرحمن الرحیم پوهنتون جامعی پانزه انجینیریم مضمون معادلات تفاضلی با ما استاد غلام حسن ادری بسیار بسیار خوش آمدین. بحث ما شما بازم به روی ارتگانال تراجکتوری ادامه داره. سوالی که در نظر گرفتیم یک سوال بسیار مهم و خوبی با شما در نظر گرفتیم. این یکی دو سه سوال آخره که بس چکار میشه خلاص میشه. ما باز به ارتگانال تراجکتوری یا قضیه عمودیت و سیستم پولار یا دورانی میاییم. ببینید find the orthogonal trajectory of the curve. خواهی چیکار کنه orthogonal trajectory از این گراف چیکار کنیم به دست بیاریم. ما برای از اینکه به دست بیاریم اولین کاری که میکنیم مشتق میگیریم. مشتق x مربع که بگیریم چی میشه؟ نوشته میگیریم که 2x بر باز باز می نویسیم که a مربع جمع چی؟ جمع میو. باز باز به استپ بعدی نوشته میگیریم چی؟ نوشته میگیریم که جمع. باز ای که دیگر مشتق از y مربع که بگیریم مشتق y مربع که بگیریم چی میشه؟ میشه به 2y dy بر dx. من نوشته میکنم که dy باز باز رو می نوشتم که dy بر dx باز بر از اون باز مخرجش داریم. مخرج داریم که b مربع مثبت میو. گیرم نوشته میکنم که b مربع جمع میو. باز بر از اون میگیم که مساوی میشه به چی؟ مساوی میشه به صفر. چون مشتق یک بگیریم چی میشه؟ مشتق یک بگیریم صفر میشه. به استپ بعدی که هست به مرحله بعدی ما شما چیکار میکنیم؟ اطراف تقسیم دو میکنیم. اینکه تقسیم دو کنیم دو به دو خلاص میشه. یعنی چیزی که باقی میمانه x بر a مربع مثبت میو باقی میمانه. نوشته میکنیم که x بر ایرا مینویسیم که a مربع جمع چی؟ a مربع جمع میو. باز بر از این که به این شکل بنوشتین a مربع جمع میو باز نوشته میکنیم که مثبت. یکی دیگه هم که هستم دو خلاص میشه y تنها باقی میمانه. y که تنها باقی بمانه نوشته میکنیم که چی؟ نوشته میکنیم که y dy بر چی؟ dy بر dx. باز بعد از اون به مخرج هم چی داره؟ به مخرج هم داره که b مربع مثبت میو. باز بعد از b مربع مثبت میو میگین که مساوی میشه به چی؟ مساوی میشه به صفر. خب بعد از اینکه این رقم شد به قسمت بعدی ما چیکار میکنیم؟ امی حد میبریم به اون طرف. این که به این حد که به اون طرف بردیم علامه چی میشه؟ علامه منفی میشه. پس ما برای از اینکه وقت دست ندو ما این کلانی در نظر میگیرم این که در نظر گرفتم این میبرم به اون طرف این که به این طرف وردم علامه چی میشه؟ علامه منفی میشه. خب وقتی که علامه از این مثلا منفی شد به این قسمت بعدی به این قسمت بعدی من چیکار میکنم؟ من از خواص تناسب کار میگیرم. از خواص تناسب کار میگیرم برای من هدف من اینه که من این میور باید چه کنم؟ این میور باید که از بین ببرم. میور که من از بین ببرم برای از بین بردن میور یکی از خواص تناسب یکی دو نسبت صورت های رو هم از همدیگر تفریق میکنیم. مخرج ها رو از همدیگر چکار میکنیم؟ تفریق میکنیم. او خاصیت که هست به این شکل تطبیق میشه. ای اول خود نوشته میکنم که x بر چی؟ x بر a مربع مثبت میور می نویسم. x بر a مربع مثبت میور که من نوشتم مدارش دارن x بر a مربع مثبت میور که من نوشتم باز من رو به استپ بعدی یا به قدم بعدی من چکار میکنم؟ به قدم بعدی من می نویسم که این مساوی میشه به این می نویسم که مساوی میشه به ای کرم چکار میکنم؟ ای کرم خود می نویسم ایرم که خود نوشته کنم حالا این مستقیم از اینجا بگیرم ایرم من چکار کنم؟ ایرم خود می نویسم ایرم که خود نوشته کنم به استپ بعدی یا به قسمت بعدی میگم که این مساوی میشه به خب از صورت ها هم دیگر رو کم میکنم. وقتی که هم دیگر از هم دیگر کم کردم این نوشته میکنم که چی؟ نوشته میکنم که x باز بر از اینجا چون علامه منفی داره منفی ضرب منفی چی میشه؟ مثبت میشه. نوشته میگن که مثبت y باز بعد دیرم نوشته میگن که dy بر چی؟ dy بر dx مینویسم. خب وقتی که رقم نوشته کردم به اینجا به مخرج نوشته میگم که a مربع جمع میو. نوشته میگم که a مربع جمع باز بعد از اینم میگم که چی؟ نوشته میگم که میو. باز بعد از میو که نوشته کردم این نوشته میگم که چی؟ نوشته میگم که میو. اینکه نوشته کردم باز بعد از نوشته میکنم که منفی b مربع منفی میو نوشته میکنم. خب طوری که ما شما ملاحظه میکنیم همین میوی مثبت باز بر از به این میوی منفی چیکار میشه؟ به این میوی منفی خلاص میشه. وقتی که میوی مثبت و میوی منفی خلاص بشه تنها چیزی که مخرج باقی میمونه چی باقی میمونه؟ a مربع منفی b مربع باقی میمونه. کورا من چیکار میکنم؟ نوشته میکنم که a مربع منفی b مربع. خب بعد از اینکه من a مربع منفی b مربع من نوشته کنم به استپ بعدی یا در قدم بعدی من چیکار میکنم؟ در قدم بعدی من ببینین اینا سه نسبت هست. سه نسبت که با هم دیگر مساوی باشه پس هر دو دیتار میتونه که با هم دیگر چه کنیم؟ هر دو دیتار میتونه که با هم دیگر مساوی قرار بده. هر دو دیتار که با هم دیگر مساوی قرار بده من مثلا یکی اول باز بعد بخواد یکی آخر مساوی قرار میدم یکی دوم هم خواد یکی آخر مساوی قرار میدم. اما قبل از اینکه من مساوی قرار بدم یک
کار خود یک با اونا دارم. او کار ای اخو که من اول ایکس وقتی که ایکس بر اینجا نوشته میکنم که ای مربع جمع چی ای مربع جمع میو که من در نظر گرفتم باز بعد رو میگم که ای میگم که مساوی میشه. خب ایرم نوشته میکنم ایرم که نوشته کردم خود از کلان من میریسم خود از که من کلان بنویسم باز بعد از اون من چیکار میکنم من عرف یک صورت و مخرج به یک ایکس چیکار میکنم هر دو طرف مساوی به یک ایکس ضرب میکنم این که به ایکس ضرب کنم چی میشه ایکس مربع میشه اینا که می می صورت از اینو که من به ایکس ضرب کنم می صورت از اینو که به ایکس ضرب کنم یعنی باید این صورت داخل قوس باشه صورت که داخل قوس باشه می به ایکس چیکار میکنم این به ایکس ضرب میکنم وقتی که به ایکس ضرب کنم این به این حالت تبدیل میشه ای ایکس از کجا اومد به خاطر که صورت از اینم به ایکس ضرب کردم صورت از اینم به ایکس ضرب کردم این حق دارم که صورت هر دو تا اینا رو به یک ایکس وای چیز چیکار کنم ضرب کنم بعد از اون چیکار میکنم این رابطه اول رو میگذارم میگم کی که اصل رابطه چندم باشه ای که اصل رابطه اول باشه ای که رابطه اول باشه میگم کی رابطه چندم این رابطه اول ما. رابطه اول ما به صورت موافقانه چیکار شد حاصل شد یا بر اساس مد میگم به قسمت بعدی میگم به قسمت بعدی که اومدیم از این رابطه مدارکن خب از این رابطه که هستم من چیکار میکنم من همین منفی و منفی دی وای بر دی ایکس میارم به این طرف منفی دی وای بر دی ایکس که این طرف بیارم چی میشه مثبت میشه یعنی اینج بالات ضرب به این طرف که به بالا چی میشه بالا تقسیم قرار میگیره یعنی به این مربع منفی بی مربع ضرب میشه به این مربع منفی بی مربع که ضرب بشه پس من سوال به این شکل تغییر میکنه نوشته میکنم که منفی باز بعد از این منفی رو از اینجا چیکار میکنم در نظر نمیگیرم میگم که منفی هم این چی باز بعد از این دی وای بر دی ایکس هم که هست دی وای بر دی ایکس هم میارم به این طرف پیش از اینا میارم پیش از این مربع منفی بی مربع میارم پیش این مربع منفی بی مربع که بیارم باز بعد از اول نوشته میکنم که چی نوشته میکنم که منفی وقتی که منفی نوشته کردم نوشته میکنم که منفی دی وای بر دی ایکس باز بعد از این منفی دی وای بر دی ایکس که هست ضرب چی میشه ضرب این مربع منفی بی مربع میشه خب وقتی که ضرب این مربع منفی بی مربع که شد نوشته میکنیم که چی نوشته میکنیم که ضرب این مربع منفی چی منفی بی مربع باید این مربع منفی بی مربع داخل چی بگیریم داخل قوس بگیریم دیگه که معلوم بشه که با هر دو بالا ضربه یا به یک بالا ضربه خب بعد از اون اینجا هم که هست دی وای بر دی ایکس دیگه کلا از بین میره چون که ما با اونا ضرب کردیم اینا رو صورت تغییرم ضرب یک وای میکنم صورت تغییرم ضرب وای میکنم صورت که اول که من ضرب وای کنم حاصل چی میشه حاصل میشه به وای مربع میشه خب حاصل که وای مربع شد نوشته میکنم که چی نوشته میکنم که صورت تغییر وای مربع میشه خب وقتی که صورت تغییر وای مربع من نوشتم صورت تغییر وای مربع میشه صورت تغییر هم که قوس ضرب چی میشه ضرب وای میشه که من چیکار میکنم مینویسم خب پس من به اینجا چیکار میکنم به واسه وای نوشته میکنم که وای مربع باز بر از اون اینجا هم قوس در نظر میگیرم قوسی که در نظر گرفتم باز بر از اون چیکار میکنم نوشته میکنم که وای ضرب قوس باز بر از اون خب این که به این شکل من در نظر گرفتم اینال اینجا از اینجا هم رابطه چندم خود من در نظر میگیرم من رابطه دوم خود پیدا میکنم رابطه دوم خود پیدا کردم و این رابطه دوم نامگذاری میکنم رابطه دوم که نامگذاری کردم باز بعد از اون رابطه یک و دو طرف و طرف من جمع میکنم طرف و طرف این رو با هم دیگر چکار میکنم جمع میکنم دو طرف این رو باز بعد از اون دو طرف این رو با هم دیگر جمع کردم دیگه به این شکل معادل ساده تر میشه و بالاخره قانون ارتوگونال تراجکتوری به چیکار میکنم تطبیق میکنم خب ببینیم به قسمت اول که هست به قسمت اول که هست من مینویسم که رابطه یک جمع رابطه چی نوشته میکنم که رابطه یک جمع رابطه دو خب این که من رابطه یک جمع رابطه دو که نوشته کردم به این شکل خب باز بعد از اون ببینید این قسمت اول رابطه یک هست قسمت اول رابطه یک x مربع بر چه x مربع بر a مربع مثبت میویه متوجه شدین x مربع بر a مربع مثبت میو باز بر از اون این قسمت بعدی هم که هست خب همه چیز مشخصه من چیکار میکنم نوشته میکنم که x مربع بر اینم نوشته میکنم که a مربع جمع چی جمع میو باز بر از اون این که به این شکل نوشته کردم باز نوشته میکنم که جمع این قسمت که هست رابطه بعدی رو در نظر میگیرم رابطه بعدی یعنی رابطه دوم که هست وای مربع بر بی مربع مثبت میویه نوشته میکنم که چی نوشته میکنم که جمع وای مربع بر اینم نوشته میکنم که بی مربع مثبت چی
بی مربع مثبت میو وقتی که ایرم به این شکل نوشته کدوم میگم که مساوی میشه به خب این طرف اول رابطه یکرم چکار میکنم این طرف اول رابطه یکرم دارم این طرف را اول رابطه یک دارم میگم که یک از هرچ که هست خودم باز بر از او نوشته میکنم که چی نوشته میکنم که جمعه باز طرف بعدی رابطه چی طرف بعدی رابطه دو که ما و شما هم حال اگه چکار کنیم هم حال اگه به دست آوردیم طرف بعدی رابطه دو طرف بعدی رابطه دو که از سنمیه که ما و شما اون نیاز داریم یا بعدی تایپ کنیم یعنی که از اینجا مستقیم رو بگیریم دیگه این مرود ما و شما میشه باز بر از اون میگیم که جمع از این رابطه وقتی جمع از این رابطه ما و شما نوشته کردیم به استپ بعدی این مثبت در از این منفی ضرب میخوره وقتی ضرب بخوره این رابطه چی میشه این رابطه منفی میشه این که منفی شد باز این منفی هم نیاز به نوشتن نداره دیگه اما داشتن خب بعد از اون میگیم به قسمت اصل مطلب و اصل مطلب ما و شما که هسته ایه که امی رابطه نمرنگ تغییر میدم وقتی که تغییر دادم امی رابطه که از x مربع بر a مربع مثبت میو جمع y مربع بر b مربع مثبت میو این مساوی به چند میشه این مساوی به یک میشه از کجا مساوی به یک میشه به خود سوال چیکار شده داده شده پس به عوض از اون ما چند نوشته میکنیم یک نوشته میکنیم وقتی که به عوض از یک نوشته کردیم به استپ بعدی یا در قدم بعدی نوشته میکنیم که چی نوشته میکنیم که یک مساوی میشه خب اینا که هست همگی از اینا خود از اینا یعنی ای طرف مساوات هر چی که داریم و نداریم همگی اینا رو باید چیکار کنه باید که خود اینا بنویسیم خب خود از اینا رو که ما شما بنویسیم خانی خود از اینا چیکار کنیم بنویسیم از اینجا که هستم من چی میتونم که فاکتور بگیرم x مثبت y ضرب دی y بر دی x بر a مربع مثبت b مربع ما فاکتور میگیرم وقتی که فاکتور بگیرم نوشته میکنم که یک مساوی میشه بعد بعد به قسمت فاکتور گیری ها که آمدیم فاکتور ما و شما چیه؟ فاکتور ما و شما که هسته x مثبت y باز بر از ضرب dy بر چیه؟ dy بر dx باز از یک ما فاکتور گرفتیم یک ما و شما فاکتور گرفتیم به مخرج هم چی باقی مانه؟ به مخرج میمانه که a مربع منفی چی؟ منفی b مربع وقتی که چنین چیزهای باقی مانده باز بر از او به استپ بعدی یا به مرحله بعدی که هسته از اینجا از اینا که مثلا فاکتور گرفتیم فقط تنها x باقی میمانه باز بر از او نوشته میکنیم که منفی باز بعد از او از اینا که y بر dy بر dx باقی میمانه اینا من نوشته میکنم که y بر dy بر dx خب از اینجا نوشته میکنیم که dy بر dx می نویسیم وقتی که ایرم نوشته کردیم باز بعد از او این معادله به این شکل میشه خب بعد از او به استپ بعدی که هست امی ای مربع منفی بی مربع به این طرف بالا تقسیم به این طرف به بالا چی میشه بالا ضرب میشه یعنی با یک ضرب میخوره با یک ضرب بخوره خود از او میشه نوشته میکنیم که ای مربع منفی بی مربع باز بعد از اینکه که ای مربع منفی بی مربع شد اینجا هم چی نوشته میکنم نوشته میکنم که x مثبت y باز بعد از او x مثبت y که نوشتم ضرب dy بر dx هم می‌نویسم ضرب dy بر dx هم که من نوشتم باز بعد از او به استپ بعدی یا به مرحله بعدی ایرم نوشته میکنیم که x منفی خب او رو هم به این شکل نوشته میکنیم او نوشته میکنیم که y بر dy بر dx y بر dy بر dx هم چیکار میکنیم می‌نویسیم وقتی که ایرم dy بر dx نوشتیم به استپ بعدی دیگه خب حالا این استپ استپیه که ما و شما باید به عوض چه به عوض dy بر dx منفی dx بر dy نوشته کنیم خب وقتی که ما و شما منفی dx بر dy نوشته کردیم ما داشتیم این a مربع منفی b مربع خود از این هسته a مربع منفی b مربع مساوی میشه به از اینجا نوشته میکنیم که چی نوشته میکنیم که x که نوشته کردیم نوشته میکنیم که x باز بر از او به عوض از اینکه منفی نوشته کنیم منفی ضرب از این مثبت میشه حاصل چی میشه میشه منفی y باز بر از او ضرب چی ضربی رو نوشته میکنیم که dx بر dy مینویسیم خب وقتی که چون این کار شد باز بر از او به یه استپ بعدی به مرحله بعدی اینجا ما و شما چی داریم اینجا ما و شما x داریم نوشته میکنیم که x ای علامه مثبت میشه چون که ما به عوض از این منفی dx بر dy نوشته میکنیم باز بر از او ببینید یعنی به صورت میاد وقتی به صورت بیایه نوشته میکنیم که چی نوشته میکنیم که مثبت y باز بر از او ضرب dx و dy بر dx نوشته میکنیم که y ضرب اینم نوشته میکنیم که dy بر dx می نویسیم وقتی چون این کار کردیم
یعنی سعی کنید ماه شما چی داره؟ ماه شما با مخرج، یعنی با مخرج از به عوض دی وای بر دی ایکس منفی دی ایکس بر دی وای که بگذاریم، یعنی اینجی باشه دی ایکس بر دی وای، وقتی به صورت دی وای بر دی ایکس میشه دیگه منفی هم ضرب منفی چی میشه؟ مثبت میشه. ببینید این رابطه که ما و شما، این رابطه که ما و شما مثلا ایچی به جای مثلا وضع نکردیم، یعنی دی وای بر دی ایکس وضع نکردیم، ولی باز برازو این رابطه اخیر، رابطه که ما به عوض از دی وای بر دی ایکس چیکار کردیم؟ دی وای بر دی ایکس وضع کردیم. وقتی که دی وای بر دی ایکس وضع کردیم میبینیم که اینا فقط دگانه کاری که شده همین جاها از اینا چیکار کرده؟ تغییر کرده. اینا هر تا مثل هم دیگه، ای قوس یعنی ای قوس و ای قوس مثل هم دیگه، ای قوس و ای قوس مثل هم دیگه. هم حالا ما و شما همین دی ایکس بر دی وای که به مخرج ببریم چیکار میشه؟ دی وای بر دی ایکس میشه. یعنی به من شما رو منتظر نگذارم ایته بنویسم، نوشته کنم که این مربع، باز بعد از او نوشته کنم که این مربع منفی بی مربع مساوی میشه به، باز بعد از او این قوس مثبت اول نوشته میکنم، این قوس مثبت که اول نوشته کنم نوشته میکنم که ایکس مثبت وای، باز بعد ضرب دی وای بر دی وای بر دی ایکس. وقتی که دی وای بر دی ایکس نوشته کردیم به استپ بعدی یا به مرحله بعدی که هست ما شما چیکار میکنیم؟ ای ایکس خود رو می‌نویسیم، ای ایکس که ما شما خود نوشته کردیم منفی وای رو هم خود می‌نویسیم، نوشته می‌کنیم که ایکس منفی، باز بر از اون از اینجا یک کنسل مقبول تر انتخاب می‌کنم. وقتی کنسل مقبول تر انتخاب کردم ای وای به صورت نوشته می‌کنم، یعنی ای وای به اینجا نوشته می‌کنم، نوشته می‌کنم وای امی دی ایکس بر دی وای که با مخرج بیایه حالا چی میشه؟ میشه به دی وای بر دی ایکس میشه. خب وقتی که دی وای بر دی ایکس شد از اینجا نوشته می‌کنم که چی؟ نوشته میکنیم که دی وای بر دی ایکس مینویسیم. وقتی که ایرم دی وای بر دی ایکس ما و شما نوشتیم دیگه به این شکل میبینیم که یعنی این معادله اصلی و ای که هسته چیه؟ یعنی ارتوگونال، سلف ارتوگونال یا خودی به دست میاد. خب این سوال بسیار سوال مهمیه به اکثرا چالنج اگزامینیشن ها یا امتحان ها یا مثلا چالنجی ظاهر شده، انشالله که این سوال یاد گرفته باشین. من یک سوال آخر دارم از این موضوع کار میکنم، باز باز میریم به موضوع بعدی میریم، انشالله که این موضوع به درستی فهمیده باشین. ببینید وای مثلا شبکه‌ای به توان منفی دو ایکس مثبت سه ایکس داده شده، بعضی یگانه کاری که میکنیم یک منبر رو به دست میاریم. چرا؟ که یک پوینت به ما و شما داده شده، یک پوینت که به ما و شما داده شده باشه از یک پوینت یک منبر یا یک عضو به دست میاریم. از اینجا اولین کاری که میکنیم کای به توان منفی دو ایکس که رنگ رو من تغییر دادم به دست میاریم، سه ایکس هم میارین به طرف نوشتیم، یعنی که وای منفی سه ایکس مساوی میشه به که باز برای ضرب ای به توان چی؟ ای به توان منفی دو ایکس، یعنی رو نوشتیم میکنیم که منفی دو ایکس. بعد از اون از اینجا که ای به توان منفی دو ایکس به دست آمد، به استپ بعدی یا به مرحله بعدی که هست از این رابطه مشتق میگیریم، یا میشه که از این رابطه مشتق بگیریم، فرق نمیکنه. حالا ببینید مشتق وای که بگیریم نوشتیم میکنیم که دی وای بر دی ایکس مینویسیم، میگیم که مساوی میشه به مشتق از این که بگیریم نوشتیم میکنیم که منفی دو ها باز بر از ضرب ای و توان چی؟ ای و توان ای را میرسیم که منفی دو اکس. خب وقتی که ای را به این شکل نوشته کنیم سه اکس را که مشتره بگیریم چی میشه؟ مثبت سه میشه. به استپ بعدی یا به مرحله بعدی که هسته ما و شما چیکار میکنیم؟ نوشته میکنیم که دی وای بر دی اکس، میگیم که مساوی میشه به منفی دو خود از یه هسته، به عوض که ای و توان منفی دو اکس ما و شما چی نوشته میکنیم؟ نوشته میکنیم که وای منفی سه اکس، می‌نویسیم که وای منفی سه ایکس. وقتی که وای منفی سه ایکس نوشته کردیم مثبت سه هم چیکار میکنیم؟ مثبت سه هم خود می‌نویسیم. خب وقتی که مثبت سه هم نوشته کردیم این یک ساده سازی هم میکنیم، منفی دو ضرب وای که بکنیم چی میشه؟ میشه به منفی دو وای، باز بعد از اون منفی دو ضرب مثبت سه ایکس که بکنیم حاصل چند ایکس میشه؟ حاصل میشه به 6 ایکس. حاصل از اینکه 6 ایکس شده به استپ بعدی یا به مرحله بعدی طبق قانونی که ما و شما داریم ما و شما چیکار میکنیم؟ ما و شما نوشته میکنیم که ریپلیسینگ، باز بعضی نوشته میکنیم که ریپلیسینگ دی وای بای دی ایکس، دی وای بای دی ایکس، باز بعضی دی وای بای دی ایکس، باز نوشته میکنیم که بای ماینس و میرسیم که دی ایکس بای دی وای. خب وقتی که به این شکل ما شما یعنی ریپلیس کنیم یا مثلا قیمت گذاری کنیم خواهیم این کار انجام میدیم، به واسه از دی وای بر دی ایکس نوشته میکنیم که منفی دی ایکس بر چی؟ منفی دی ایکس بر دی وای، باز باز میگیم که مساوی میشه به ای، آخرین رزالت یا نتیجه نوشته میکنیم که اون منفی دی وای مثبت چند ایکس؟ مثبت 6 ایکس می‌نویسیم. وقتی که این کارو بکردیم ما و شما
اطراف رو منفی ضرب بزنیم، اطراف رو منفی ضرب بزنیم، دی اکس بر دی وای نوشته میکنیم که دی اکس بر دی وای میگیم که مساوی میشه و این رو منرسیم که دو وای باز بعد از اون منفی 6 اکس. خب بعد از اون برای از اینکه معادله ساده سازی باشه نوشته میکنیم که دی اکس بر دی وای مثبت 6 اکس، نوشته میکنیم که مثبت 6 اکس مساوی میشه و اینجا هم نوشته میکنیم که چی؟ نوشته میکنیم که دو وای. باز بعد از اون البته اگه منفی 3 بند تمام استفهام و شما از توش ما به قول مردم جا مانده اگه نوشته میگنیم که مثبت 3 همینجوگا داریم، البته باز به قسمت آخر که به منفی ضرب بزنیم منفی 3 میشه. باز بعد از اونجا نوشته میگنیم که چی؟ نوشته میگنیم که منفی 3. خب بعد از اونکه نوشته کردیم این معادله، معادله چی شد؟ معادله لینیر یا خطی شد. این معادله لینیر یا خطی ما شما چیکار میکنیم؟ کار میکنیم. برای اینکه این معادله کار کنیم اولین کاری که ما شما میکنیم انتگرال فاکتور به دست میاریم. میگیم که انتگرال فاکتور مثلا میشه به ضریب چی؟ ضریب x، ضریب خب نوشته میکنیم که این مثلا میشه به ای به توان انتگرال داریم که انتخاب میکنیم بر انتگرال که انتخاب کنیم باز بر از اون از این نوشته میکنیم که پی و به مخرج دی وای نوشته میکنیم که پی دی وای. خب پی قیمت راست چند؟ 6. نوشته میکنیم که 6 دی وای. خب انتگرال 6 دی وای که ما شما بگیریم میگیم که این مثلا میشه به ای به توان چی؟ ای به توان 6 وای میشه دیگه. خب ای به توان 6 وای که شد به قسمت بعدی میایم به سولوشن از اینه، به سولوشن از اینکه بیایم نوشته میکنیم که x ضرب ای به توان 6 وای مساوی میشه به، خب باز براتون میگیم که مساوی میشه به اینج. طبق قانون که ما شما داشتیم انتگرال انتخاب میکنیم، انتگرال که ما شما انتخاب کردیم نوشته میکنیم که چی؟ نوشته میکنیم که انتگرال پی ما قیمت واسه چند؟ ای به توان 6 وای 2x نوشته میکنیم که چی؟ نوشته میکنیم که 2 وای منفی 3 باز برای 2 وای منفی 3 که نوشته کنیم ضرب ای به توان چند وای نوشته میکنیم؟ ای به توان 6 وای نوشته میکنیم. ای به توان 6 وای که نوشته کردیم دی وای هم چیکار میکنیم؟ دی وای هم برای از این بنویسیم به استپ بعدی یا به مرحله بعدی ما شما باید کمی انتگرال چیکار کنیم؟ همین انتگرال محاسبه کنیم. این انتگرال که ما شما محاسبه کنیم محاسبه از این انتگرال ساده دیگه به این شکل بغذر کاری نداره. باز بر از این قسمت اول نوشته میکنیم که x ای به توان چند؟ ای به توان 6 وای چکار میکنیم؟ میرسیم وقتی که نوشته کنیم میگیم که مثلا این شده ببینیم امی حد اول، حد اول 2 وای منفی 3 چکار میکنیم؟ خود نوشته میکنیم 2 وای منفی 3 که نوشته کردیم نوشته میکنیم که 2 وای منفی 3. باز بعد 2 وای منفی 3 که نوشته کردیم از ای به توان 6 وای انتگرال میگیریم، انتگرال ای به توان 6 وای که بگیریم یکی بر 6 باز بعد از اون نوشته میکنیم که ای به توان 6 وای مینویسیم. خب وقتی که چنین کار کردیم باز بعد از اون نوشته میکنیم که منفی اینال باز دوباره انتگرال چیکار میکنیم؟ انتگرال انتخاب میکنیم. انتگرال که انتخاب کردیم از یک چیکار میکنیم؟ از ای دو وای منفی 3 که هست مشتق میگیریم، مشتق اون رو که بگیریم چی میشه؟ 2 میشه. ضرب یکی بر 6 هم چیکار میکنیم؟ یکی بر 6 هم خودمون مینویسیم 2 ضرب یکی بر 6 باز بعد ای به توان 6 وای هم خودمون مینویسیم، نوشته میکنیم که ای به توان 6 وای. باز بعد دی وای هم خب نیاز داره که باید بنویسیم چی؟ نوشته کنیم که دی وای. خب وقتی که چنین کار کردیم به این استپ بعدی ای قسمت نوشته میکنیم که x ای به توان چند؟ ای به توان 6 وای خود از این هسته. باز بعد میگیم که مساوی میشه با. مساوی میشه به اینجا می نوشیم چی؟ نوشتیم میکنیم که 2 وای منفی 3 2 وای منفی 3 که نوشته کردیم باز بر از اون ضرب یکی بر 6 هم چیکار میکنیم؟ یکی بر 6 هم خود می نوشیم، یکی بر 6 هم خود نوشته کردیم ای به توان 6 وای هم چیکار میکنیم؟ ای به توان 6 وای هم می نوشیم. باز بر از اون 2 ضرب یکی بر 6 که بکنیم یکی بر 3 میشه، نوشتیم میکنیم که منفی یکی بر 3 منفی یکی بر 3 که نوشته کردیم انتگرال ای به توان 6 وای که بگیریم باز دوباره یکی بر چند؟ یکی بر 6 ای به توان 6 وای می نوشتیم میگنیم که ای به توان 6 وای. باز بعد از اون جمع چند نوشته میکنیم؟ جمع 3 نوشته میکنیم. خب بعد از اون جمع 3 که ما شما نوشته کردیم این حال میایم به قسمت چی؟ به قسمت کندیشن یا به امو شرطی که داده x مساوی به 0 y مساوی به 3 یعنی این خود بدون ما هم قیمت میگذاریم به واسه x که 0 وضع کنیم این حد کلا چی میشه؟ این حد کلا 0 میشه. وقتی که 0 شد رنگ رم سرخ انتخاب میکنم که یعنی چی؟ یعنی 0 شده. حالا نوشتیم که 0 مساوی میشه باز بر از اینجی y ما قیمت واسه چند؟ y ما قیمت واسه 3 نوشتیم میکنیم که 2 ضرب 3 منفی چند؟ منفی 3. باز بر از
ضربه یکی بر چند؟ یکی بر شیش. باز بر از اون این که ضربه یکی بر شیش کردیم، از اینجای به قسمت بعدی ما شما چکار میکنیم؟ ناشت میگم که ضربه یکی بر شیش، ضربه یکی بر شیش که ما بکردیم ایرم به این وضع وای که شیش وضعه کنیم، ناشته میکنیم که ای به توان چند میرسیم؟ ناشته میکنیم که ای به توان سه ضربه شیش که هسته چند میشه؟ اجده میشه. ناشته میکنیم که ای به توان اجده منفی یکی بر سه ضرب یکی بر شیش که بکنیم یکی بر چند میشه؟ یکی بر اجده میشه. ای که یکی بر اجده بشه باز بعد از او ایرم ناشته میکنیم که ای به توان چند باید بنویسیم؟ ای به توان شیش سه هم اجده میشه. خب بعد که شد مثبت سی هم چیکار میکنیم؟ مثبت سی هم میرسیم. ببینین دو ضرب سه چند میشه؟ دو ضرب سه میشه به شیش. شیش منفی سه چند میشه؟ بس میشه به سه. سه ضرب یکی بر شیش که بکنیم حاصل چند میشه؟ حاصل میشه به یکی بر دو میشه. خب یکی بر دو که بشه از اینجا نوشته میکنیم که چی؟ نوشته میکنیم که سی ما مساوی میشه به اینا رو طرف تیم میکنیم. این رو طرف تیم کنیم نوشته میکنیم که چند میشه؟ میشه به یکی بر اجده. باز بعد از از اینجا یکی بر اجده که نوشته کنم من یک فاکتوری هم میگیرم. یک فاکتوری که بگیرم نوشته میکنم که یکی بر اجده وقتی یکی بر اجده نوشته کنم ضریب از این چند شد؟ اگه دو سه شیش از شیش که یعنی یکی بر دو شد نوشته میکنم که منفی یکی بر چند؟ منفی یکی بر دو. باز بعد از اون منفی یکی بر دو که شد ای به توان چند دارم؟ ای به توان اجدرم خودی می نویسیم. باز بر از اون باید که همین چیکار کنیم؟ همینجی مخارج مشترک بگیریم. مخارج مشترک چند می گیریم؟ مخارج مشترک اجدر می گیریم. می گیم که سی ما مساوی میشه به اجده مخارج مشترک. اجده که مثلا تقسیم خودی باشه چند میشه؟ میشه به چند؟ میشه به یک. منفی اجده تقسیم دو که باشه چند میشه؟ میشه به نو. نو ضرب یک هم نوشته میکنیم که نو. باز بعد از یک نو کم بشه حاصل چند باقی میمونه؟ حاصل منفی 8 باقی میمونه. وقتی که منفی 8 باقی میمونه همه چیکار میکنم؟ این منفی 8 میرسون نوشته میکنم که منفی 8 بر. باز بعد از ایرم نوشته میکنم که چی؟ نوشته میکنم که 18. ایرم منویسم که ای به توان چی؟ ای به توان 18. باز بعد از اون از اینجا این میشه اختصار هم میشه منفی خود از 8 8 که به 18 ما و شما اختصار کنیم حاصل 4 دو به 8. باز بعد از اون 9 دو چند میشه؟ 9 دو اجده میشه. خب وقتی که این رقم شد این سی ما مثلا به منفی 4 بر 9 برست اومد. فقط یگانه کاری که ما شما میکنیم به همین رابطه یا به همین معادله که هسته به همین معادله ما به یه از همین سی همه قیمت رو چکار میکنه؟ قیمت رو جایگزین میکنیم. قیمت رو که ما جایگزین کردیم سعی میکنیم که چند میشه دیگه مداجه شده. خب به این از سی البته این هم که ضرب کنم خدمت شما یکی بر چند میشه؟ یکی بر اجده میشه که ما شما چکار نوشته کردیم بود. وقتی که او نوشته کردیم باز بر از به عوض از سی هم نوشته میکنیم که چی؟ نوشته میکنیم که این رقم این نوشته میکنیم که منفی. وقتی که منفی نوشته کردیم باز بر از می نویسیم چند؟ می نویسیم که 4 بر 9. باز بر از 4 بر 9 که نوشته کردیم میرم می نویسیم که ای به توان چند بنویسم؟ ای به توان 18 بنویسم. این کلان امی سوال چیکار میشه؟ امی سوال خلاص میشه. یعنی یک ممبر یا یک عضو ارتوگونال تراجکتوری همی فامیلی که هسته یعنی یک چکار شده یعنی می که به دست اومد. خب بعد از اون میایم به قسمت بعدی درس ما و شما. درس بعدی ما و شما که هسته چیه؟ درس بعدی ما و شما ارتوگونال تراجکتوری به چیه؟ به سیستم پولاره. ارتوگونال تراجکتوری یا قضیه عمودیت به چی؟ به سیستم پولار. خب find the orthogonal trajectories of the family r equals a into 1 plus sin theta. خب یعنی orthogonal trajectory از این فامیلی چه کنیم؟ پیدا کنیم. برای از اینکه ما شما این پیدا کنیم orthogonal trajectory از این پیدا کنیم خب اولین کاری که میکنیم از اطراف چیکار میکنیم؟ از اطراف لن میگیریم. خب از اطراف لن میگیریم باز بعضو مشتق میگیریم که این درس ما درس آینده و درس بعدی ما شما. شکر از توجه.